سلام، قنواتی هستم از استان خوزستان، شهرستان بیبهان، متولد 1355. من اولین تجربه خروج از بدن که داشتم، من اصلا هیچ اطلاعی از تجربه های خروج از بدن نداشتم و نمیدونستم. سال 1393 من تو تابستون بود، تو خونمون نشسته بودم و بچه‌ام توی سالن داشتن برنامه کودک نگاه میکردن. هم صدای کولر گازی بود، هم صدای تلویزیون که بچه‌ها داشتن کولر گازی برنامه کودک نگاه میکردن. و من رفتم توی اتاق دراز کشیدم که به خاطر تابستون بود، هوا هم گرم بود. اونجا دراز کشیدم و تسبیح گرفتم دستم و داشتم برای خودم ذکر میگفتم که یکی باره یه اتفاق عجیبی برام افتاد. از انگشتای شست پام شروع کردن به سرد شدن، اینقدر سرد که حالت انزماد پیدا میکرد. این سردی همینجور ادامه داشت و این سردی میومد بالا و محضی که بالاتر از قسمت بدنم قرار میگرفت، یعنی پاهام از کار میافتاد. هیچ حسی من تو دیگه پاهام نداشتم و این اومد تا از سینه به بعد، به طوری که من دستام کامل شل شد و افتاد و تصویر دست من افتاد و من هیچ اراده و اختیاری نسبت به بدنم نداشتم و این سردی به بالاتنه من و گلوی من رسید، به طوری که این قدر سرد بود مثل اینکه منو گذاشته بودن تو یه فریزر و داشتن منجمد میکردن. دندونام به شدت به هم میخورد، صدای شنیدن دندونامو میشنیدم. بعد یه دفعه یک نور تا این سردی از دندون از صورتم کشید به پیشونی و از پیشونی یک نوری خارج شد از بدن من و من دیگه هیچ اختیاری از بدن خودم، صدای اطرافم، صدای بچه ها، تلویزیون، هیچ چیزی رو نمیشنیدم و اصلا وارد یه دنیای دیگه شده بودم. خیلی برام عجیب بود و داشت همینطور که مات برده بودم از این وضعیت و اختیاری هیچ چیز رو نداشتم. یه نقطه نورانی جلوی چشمای من ظاهر شد و این نقطه نورانی همینطور داشت بزرگ می شد، بزرگتر، مثل یه دریچه نورانی شده بود، مثل این یه دریچه نورانی بود و این دریچه نورانی بزرگ بود به طوری که من میتونستم رو ببینم و اونجا من یه قبر دیدم که ارتفاعش چیزی حدود 1 متر بود از زمین و قبر خیلی بزرگی بود. اول یه پارچه روی اون کشیده شده بود، بعد یه پارچه سفید و بعد یه پارچه سیاه و به من علم شد و گفتش فاطمه زهرا. من هیچ صدایی نمیشیدم ولی مثل اینکه تو ذهنم یا تو سرم این صدا رو میشنیدم و همینطور که با شوق ذوق داشتم این قبر رو تماشا میکردم، دوست داشتم که برم اون دریچه و این قبر رو زیارت کنم، توافش کنم، ولی به من اجازه ندادن و بازم اون صداه میگفت که اگر شما برین اون ور دریچه و اون ور این نوره دیگه راه برگشتی ندارین، نمیتونید برگردید بیاین و من همونجا استوب کرده بودم. بعد از چند ثانیه نمیدونم یا زمانشون اصلا نبود اونجا، نمیدونم به مدتش چقدر بود، اون دریچه شروع کرد به کوچیک شدن و کوچیک شدن و شد دوباره یک نقطه نورانی و اون نقطه نورانی با پیشونی من برخورد کرد، یعنی رفت داخل پیشونی من، وارد سرم شد و از قسمت سر شروع شد به گرم شدن، بدنم شد گرم شد تا دوباره به انگشتای شست پای من رسید و من این اولین خروج رو از بدنم بود که هیچ اطلاعی در موردش نداشتم تا اینکه چند سال بعد تو برنامه آقای موضوع فهمیدم که این بهش میگن خروج رو. و بعد از اون من چند سال بعدش ما تصمیم گرفتیم برای زیارت اربعین بریم کربلا. چندین سال ما پشت سر هم پیاده روی میرفتیم
و امسال اگه شنونده های عزیز و مخاطبان اگه یکم دارم با جزئیات براتون تعریف میکنم، چون تو این جزئیات هم یه نکاتی هست که بعدا تو تجربه این نکات مشخص میشه برای شما. من رفتم با همراهام که 7 نفر بودیم، رفتیم زیارت اربعین که نجف رو که رد کردیم زیارت کردیم، شروع کردم پیاده روی به طرف کربلا. تو حین پیاده روی من یکم شروع کردم تو دلم با امام حسین گلایه کردن که خیلی خسته شدم، یه کاری کن یه ماشینی برامون جور بشه بتونی بقیه رو با ماشین بریم. فقط 250 عمود رو تونسته بودیم من و همراهام پیاده بریم و اونا هم میگفتن ما پاهامون تاول زده و نمیتونیم زیاد پیاده روی کنیم. به خاطر همین تصمیم گرفتیم که یه ماشین بگیریم و بقیه راه رو با ماشین بریم. تو همین حین که داشتیم پیاده روی میکردیم، یه آقای حدود 40 یا 45 ساله، موها و محاسن سیاه که بینشون موهای خاکستری تارای خاکستری هم بود، یه بچه کوچولوی دختر کوچولوی 4 ساله یا 3 ساله تو کالسکه بود، این داشت میروندش اون کالسکه رو و یه کوله پشتی هم پشتش بود و خانمش هم که کنارش میرفت و من اونجا شرمنده شدم. گفتم نگاه کن اینا، این آقاه با بچهش و خانومش با این کوله پشتی سنگین داره میره تو این گرما، ولی با گلایه نمیکنه، ولی من دارم گلایه میکنم و نمیدونم برای چی. من عادت ندارم به صورت مردان نگاه کنم، ولی نمیدونم یه کششی یه چیزی به من میگفت برگرد ببینش این آقا رو. و من برای بار دوم برگشتم صورت این آقا رو دیدم و اون مثل این که تو یه جمعیت شلوغ غریبی یه فرد آشنا ببینی و اون آقا هم منو نگاه کرد که این نکته رو بعدا تو تجربه بهتون میگم دلیلش چی بوده. خلاصه ما رفتیم کربلا و اونجا شب رسیدیم و برای اسکان خیلی دوچار مشکل شدیم. همونجا شروع کردم توسل با بیبی ام البنین و گفتم که شما خیلی کرامت هستید و بعد زباناتون رو معتل نمی کنید و آوارش نمی کنید. به ما کمک کنید که آواره نشیم. 7 خانم هستید. به خاطر همین خیلی قسمش دادم به پسرش و آقا امام حسین که بیبی به من کمک کنه. تو همین حیلی که از همراهامون گوشیش زنگ خورد و بهش گفته شدن که تو سن بیبی ام البنین جا هست و بیاین اونجا برای اسکان. من اونجا گریم گرفت و گفتم که بیبی ما اینجا به تو توسل کردیم و تو سن خودت به ما جا دادی. ما رفتیم اونجا تو سن بیبی ام البنین جا گرفتیم و خانمایی که رفته باشن تو سن بیبی ام البنین میبینن یه سن خیلی خیلی بزرگه که هم صدای کولرها و پنکه ها میاد، هم صدای همه و جمعیت هزاران، چون جمعیت هایی که میاد اونجا خیلیه، شاید چندین هزار جمعیت باشه، و هم صدای یه خانومی که پشت بلندگو نشسته و این بلندگو اصلا صداش قطع نمیشه مگر برات چند ثانیه، 1-2 دقیقه، و یا اسامی گم شدگان رو میخونه یا اسامی اونایی که میگه کوله پشتیتون گم شده، کیفی گم شده، بیاین تحویل بگیرین، یا خانم فلانی شوهرش و بستگانش طبقه بالا هستن و شما را صدا میزنن. یعنی این همه و صدا بود تو این جمعیت. ما رفتیم تصمیم گرفتیم بعد از نماز صبح بریم زیارت آقا ابوالفضل، ازش تشکر کنیم به خاطر که به ما اجازه ورود دادن به کربلا و اجازه اسکان دادن. شرمنده من اگر این جزئیات رو میگم، چون تو این تجربه این جزئیات نکاتی داره که برای شما معلوم میشه. ما رفتیم زیارت کردیم و اونجا با آقا ابوالفضل خیلی گریه کردم و التماس کردم. گفتم شما برای بچه های امام حسین که نتونستین آب بیارین خیلی شرمنده شدین و آقا امام زمان میگه که هر کس میخواد
برای فرج من دعا کنه و عموم ابوالفضل متوسل بشه و ما خدا را قسم میدادم اونجا و گریه میکردم، میگفتم که به ابوالفضل قسمت میدم که به فکر بچه های غزه باش، تو رو خدا آقا ابوالفضل شما برو پیش خدا وساست کن که اونا هم تشنه و گشنه مثل آقا علی اصغر شهید شدن و شما ظهور و فرج آقا امام زمان رو بخواین، ما دعا میکنیم ولی شما برین وساست ما رو کنین. ما زیارتمون رو کردیم و اومدیم و فرداش رفتیم سن آقا امام حسین و اونجا هم زیارت کردیم. و اتفاقی که میخوام بگم و برام افتاد اینجا یکم جزئیات داره براتون تعریف میکنم، بعد شما متوجه میشین. ما رفتیم زیارت کردیم اومدیم و همین حالت رو تو زیارت تو مرقد آقا امام حسین داشتم و میگفتم که من اصلا برای هیچ خواسته مادی و معنوی هیچ وقت اینو نخواستم، نیومدم فقط برای ظهور آقامون و امام حسین رو قسم میدادم، میگفتم شما یه علی اصغر تو کربلا از دست دادین و امروز تو غزه هزاران علی اصغر دارن پرپر میشن. آقا امام حسین قسمت میدم به دل شکسته های این زوار و این مسلمونا خودتون یه کاری کنین و شما واسطه بشین پیش خداوند تا ظهور آقای ما رو برسونه و خیلی گریه و التماس کردم. بعد که اومدیم محل اسکانمون تصمیم گرفتیم که فردا شبش بریم تو طبقه بالای سن آقا امام حسین، اونجا شروع کنیم به دعا و زیارت کردن، نمازمون رو بخونیم و تا صبح اونجا باشیم و بعد از اذان صبح، بعد از نماز صبح بیایم محل اسکانمون. وقتی ما شروع کردیم حرکت کردیم تو قسمت تفتیش خانم ها ازدحام جمعیت خیلی زیادی بود، به طوری که همراهامون یکی از همراهامون که و خواهر من بود اونجا از ما جدا شد و گم شد، کلا پرت شد از تو اون تفتیش. و یه نکته رو من به عقب برگردم، خواهرم یک ماه قبل از که ما بیایم زیارت دچار درد پا و کمر بسیار شدیدی شد. ایشون ما وقتی رفتیم دکتر مراجعه کردیم یه ام‌آرآی دادن، گفتن که دچار بیرون زدگی دیسک کمر و تنگی کانال نخاعی شده و پیاده روی براش خوب نیست و باید حتما فیزیوتراپی و بعد آب درمانی کنن. و خواهرم وقتی که چون میدونستیم برنامه داشتیم 5 جلسه فیزیوتراپی رو انجام دادن، به خیال رو گفتن نه و خیلی گریه کرد و گفت من میخوام بیام کربلا، چندین سال میام و حالا میترسم لایق نباشم که امام حسین منو دعوت کنه. همون شب گریه کرد و خوابید و خواب داد که خواب دید که آقا امام حسین بهشون میگن که شما بیاین مشکل خاصی براتون پیش نمیاد، من حواسم به شما هست. و خواهرم بلند شد صبح با گریه گفت که من خواب امام حسین رو دیدم، چون ما بهش گفته بودیم تو نیا برات سخته و دوچار مشکل میشی. گفت نه آقا امام حسین گفته تو بیا زیارت، من حواسم هست. پس اونو با خودمون بردیم و همین خواهرم گم شد اونجا تو اون تفتیش خانوما، گم شد تو سن. ما رفتیم طبقه بالا متوجه شدیم خواهرم نیامده، برگشتیم خیلی دنبالش گشتیم و اونجا تو سن آقا امام حسین من زدم زیر گریه و خیلی اضطراب مثل یه مرغ سرکنده داشتم دنبال خواهرم میگشتم و خیلی گریه میکردم، به طوری که اونجا هر کی از من میپرسید چه اتفاق افتاده میگفتن خواهرم گم شده و صداش میزدم، از بزرگوار میخواستم صداش بزنن. بالا طبقه بالا میرفتم، طبقه پایین میرفتم، سن میرفتم، میومدم بیرون، میرفتم داخل و اونجا بار چندم که وارد سن شدم آن شرمنده شدم. گفتم که خدایا امام حسین منو ببخش، منو حلال کن، امام زمان منو ببخش، منو حلال کن، ما هیچ وقت برای تو اینجوری نکردیم.
من الان چند دقیقه است خواهرم ازم جدا شده و گم شده، اینجوری دارم پر میزنم، ولی ما چندین سال تو رو گم کردیم ولی هیچ وقت برات اینجوری پر نزدیم. اگر ما هم این کار رو میکردیم شاید ظهور شما اتفاق میافتاد. و همونجا خیلی گریه کردم و اونجا بازم امام حسین رو قسم میدادم که امام حسین که ظهور آقا امام زمان رو از خدا طلب کنه و به حلوای شکسته زوار قسم میدادم، به تک تک ائمه و شهدای کربلا و شهدای جنگ تحمیلی خودمون قسمش میدادم و مرتب میگفتم امام زمان منو حلال کن، خدایا منو حلال کن. خلاصه ما ناامید شدیم بعد از یه چند ساعتی و برگشتیم به محل اسکان من. تو را هم خیلی چش میکردم، این ور اون ور نگاه میکردم، از زوار سوال میکردم و برگشتیم محل اسکانمون و تو محل اسکانمون هم اونجا همش را پله ها رو نگاه میکردم و جمعیت رو و گریه میکردم و تو همین حینم بازم میگفتم امام زمان منو حلال کن، نگاه کن من برا دیدار تو اینجور خودمو با آب و آتیش نزدم، نه من بلکه خیلی ها هیچ وقت اینجوری گریه و زاری نکردیم، هیچ وقت اینجوری خودمو به راه ها و بین از زوار یا بین افراد عادی تو رو طلب نکردیم. اگر ما این کارو میکردیم ظهور شما اتفاق میافتاد که خوشبختانه بعد از چند ساعت آجیل پیدا شد و من خیلی خوشحال شدم چون خیلی خسته بودم. به همراهام گفتم من دراز میکشم چون دیگه نمیتونم، یعنی هیچ قوتی تو پاهام نیست و پیششون دراز کشیدم. آقای باقرزاده نمیدونم من زمان رو از دست دادم، نمیدونم چند دقیقه یا چند ثانیه یا چند ساعت گذشت، فقط یک باره از اون حالت وارد یا حالت دیگه شدم، وارد یا عالم دیگه شدم که هیچ درکی از اون عالم نداشتم، چون همزمان صدای همراهامو میشنیدم، صدای اون بلندگو و اون خانوما که داشت میگو به اطلاعات مراجعه کنید اسامی گمشدگان رو بخون، میشنیدم صدای همه این همه زوار، صدای کولرگازی ها پنچه ها اینا رو میشنیدم، ولی چشمام جای دیگر رو میدید، یه دید عظیم بسیار بزرگی اینقدر شفاف که من تعجب کرده بودم. به یک شخصی رو کنار خودم حس کردم که من این شخص رو صداشو شنیدم که صدای مردونه بود ولی من نمیشنیدم، حس میکردم این صدا تو سرم میاد، یعنی یه جوری بهم الهام میشه. به این شخص گفت عجله کن، بود و یه جمعیت بسیار زیادی داشتن به یه سوی میدویدن و منم میگفت بودو عجله کن بودو و منم میدویدم. وقتی رسیدیم یه نردبونای فلزی گذاشته بودن و میگفتن از این نردبونا برین بالای پشت بام و ما از این نردبونای فلزی رفتیم بالای پشتبانش یه پشتبان بسیار بسیار بزرگی بود، شاید چندین برابر اون حسینیه و اون سن یا چندین برابر یک استادیوم آزادی. این قصهن بزرگی بود و جمعیت بسیار زیادی، شاید میلیون جمعیت، هزاران جمعیت، خیلی جمعیت زیاد بود. همه میدویدن به اون سم و میخواستم ببینم چه اتفاقی افتاده و من به این همراهم که نمیتونستم ببینمش صورتشو، فقط صداشو میشنم و بهم اعلام میشد، گفتم چه اتفاقی داره میفته که همه دارن میدونن میرن جلو و ایشون گفت که بیا که داره یه اتفاق مهمی میفته و آقا صاحب از زمان میخوان سخنرانی کنن. خیلی خوشحال شدم، رفتم جلو ولی وسط تقریبا تو وسطای جمعیت بودن. یه دفعه دیدم آقا امام خامنه ای رهبر ایران و آقا سید نصرالله اونجا وایستادن و اونا هم منتظر وایستاده بودن. آقا خامنه ای صورتش بسیار بسیار نورانی بود ولی همین محاسن سفید، همین موهای سفید رو داشت
و ولی این شکستگی صورت و این چین سروکات تو صورتش نبود. صورتش بسیار زبون، مثل که 30 سال زبونتر شده بود، 40 سال زبونتر شده، فوق‌العاده نورانی با آرامش خاصی داشت. ایشون من تو وسط جمعیت بودم و یک بار خودمو 2 نفر احساس کردم، یکی منی که تو جمعیت بودم و یکی که رفتم جلوی صف درست روبروی آقا خامنه قرار گرفتم. ایشون چند تا کیسه که کیسه های کوچولو بودن، یک گل سفید و 2 دونه شکلات داخل اونا بودن و خیلی چیزهای کوچولوی حریر بود، گذاشت تو کف دست من و گفت زیارتت قبول شد. و من فکر میکنم به خاطر اینی که من برای امام زمان گریه کردم شاید اینو گفت، نمیدونم. گفت زیارت تو قبول شد و من خوشحال شدم. بعد دیدم آقا خامنه ای منتظر هستن. یک بار دیدم که یه شیعی از آسمون اومد به پایین و اصلا مثل هلیکوپتر نبود، چون هلیکوپتر سر صدا داره و گرد و خاش میکنه، ولی اصلا شبیه هلیکوپتر نبود، شبیه سفینه فضایی بود ولی در مقیاس بسیار کوچکتر بود. اومد ولی به نزدیک زمین نرسید، یعنی بین یه مقداری فاصله داشت بین زمین. و یه دفعه دیدم یک شخص بسیار نورانی، سر تا پا نور، بسیار با عظمت و جلال پیاده شدن و اون هادی که کنار من وایساده بود به من گفت ایشون امام زمان هستن. یه دفعه ازدحام و هیاهو جمعیت رفت بالا، ولی چیز عجیبی بود، هیچ کس از جاش تکون نمیخورد، مثل اینکه نمیتونستن تکون بخورن، ثابت وایساده بودن، میتونستن حرف بزنن ولی تکون خوردن نه. و آقا رفتن جلو و چیزی هم که عجیب تر بود، آقا روی زمین حرکت نمی کردن، راه می رفتن، یه جوری مثل که تو هوا راه می رفتن تا رسیدن اون جلوی صف بین آقا خامنه ای و بین آقا سید حسن نصرالله قرار گرفتن و آقای خامنه ای سمت راست ایشون و آقا سید حسن نصرالله سمت چپ ایشون بودن. و آقا اولین کاری که انجام داد، آقا صاحب الزمان دستشو از رو شونه سمت چپ آقای خامنه ای کشیدن دور گردنش تا شونه سمت راست، دستشو گذاشتن رو شونه سمت راست آقای خامنه ای، 2 بار زدن رو شونه آقای خامنه ای و با صدای رسا و بلند گفتن ایشون امین و ملازم من هستن. امین و تکرار کردن ایشون امین و ملازم من هستن. اینو که فرمودن همه جمعیت در بهت و تعجب عجیبی فرو رفت، همه با تعجب همدیگه رو نگاه میکردن، به آقای امام زمان نگاه میکردن، به چهره آقا خامنه ای نگاه میکردن که چجوری این مقام رو به دست آورده یا این مقام رو داشته و ما نمیدونستیم. و بعد آقا شروع کردن گفت میخوام به مردم، گفت مردم و مردم رو به صورت کلمه مردم خطاب کرد. گفت مردم من میخوام برای شما سخنرانی کنم، از ظهورم بگم، ظهور من بسیار نزدیکه و شما خودتون رو آماده کنید. و اعلام کرد که آقای صاحب الزمان وقتی صحبت میکردن، ایشون هم من که فارسی بودم یا ایرانی بودم به زبان فارسی متوجه می شدم و اونایی که از ملیت ها و عرب بودن که بیشترش هم عرب های خاورمیانه بودن، اونا هم با زبان خودشون متوجه می شدن. هیچ صوتی نبود، یعنی من صورت آقا امام زمان رو نمیدیدم، لباشو تکون که تکون بخوره، ولی الهام می شد و مثل اینکه تو صدام، این صوته تو صدای تو سر من بود و من با سر متوجه می شدم که داره صحبت میکنه. گفت که مردم
مواظب باشید که چند مدت بسیار نزدیک دیگه اتفاقها و آشوبها و فتنه‌های منطقه شما رو در بر میگیره. ایمان ها ریزش میکنه، خیلی مردم وارد این آشوب ها و فتنه ها میشن. من از شما میخوام که فقط به من توسل کنید، به ائمه توسل کنید، ایمان های خودتون رو حفظ کنید، زبوناتون رو حفظ کنید، نگهداری کنید و اجازه ندید وارد این آشوب ها و فتنه ها و بلاها بشه. بلاهای بسیار سختی بر ممالک شما، بر مملکت های شما اتفاق میفته، ولی مدت زمانش زیاد نیست، 2-3 سالی هست. بعد از این من ظهور میکنم و با فرج و ظهور من راحتی و آسایش سراغ شما میاد، ولی شما باید خیلی مواظب باشید. و 43 روز دیگه و 81 روز دیگه اتفاقا براتون میفته. این 43 روز آقای باقرزاده و این 81 روز رو اینو خطاب به ایرانیا گفت. یعنی من اون متوجه میشدم، به هم الهام میشد این کلمه 43 روز و این 81 روز رو خطاب ما ایرانی ها میگفت. و من با تعجب از این هادی پرسیدم که منظور آقا چیه از 43 و 81. دیدم که روی ورقهای آچار 43 و 81 رو مردم نوشتن و با دستاشون تا دستشون میبرن بالا و به کناریا و پشت سرا و اونا که خیلی عقب‌ترن نشون میدن و اعلام میکنن 43 و 81. و من بازم از اون هادی پرسیدم منظور آقا چیه از این 2 رقم. گفت باشه بیا من به تو نشون میدم که منظور چیه، یعنی 43 روز دیگه و 81 روز دیگه. و من یک باره مثل یک پرک زدن، مثل اینکه کانال تلویزیون رو عوض کنی، اون صحنه و اون آقا امام زمان و اون جمعیت و اینا از جلوی چشم من محو شد و من وارد یه جای دیگه شدم. همزمان اون هادی همراه من بود و میگفت بیا به تو نشون میدم. اولین واقعی که به من نشون داد 43 روز نشون داد که احتمال، یعنی به من الهام شد که جنگ مجدد اسرائیل و ایران هست. که من روزی که این واقعه رو دیدم روز 19 مرداد بود که 43 روز دیگه میشه چیز حدود 30 شهریور. و این تقریبا میشه گفت یعنی به من اونجا الهام شد و این هادی به من میگفت که جنگ مجدد اسرائیل با ایرانه. و گفتم اون 81 روز چیه و اون میگفت آشوب و فتنه‌ای در کشور شماست، در ایرانه، که میشد 81 روز به اضافه 19 مرداد میشد تقریبا 20 آبان ماه. میگفت فتنه و آشوبی کشور شما رو میگیره، مواظب بچه هاتون باشه، مواظب خودتون باشه که وارد این فتنه ها نشید. مدت این فتنه هم کم زیاد نیست، طولانی نیست. و به من گفت که میخواید چند اتفاق از آینده رو به تو نشون بدم و من گفتم آره. و اینجا من برا چند لحظه صدای اون بلندگوی تو حسینیه و صدای همراهام قطع شد، کامل وارد یه عالم دیگه شدم. و اولین چیزی که به من نشون داد، اولین اتفاقی که به من نشون داد اینه که اون آقایی بود که تو پیاده روی من دیدنش بودم با کالسکه و بچه کوچیک، اینو به من نشون داد که یه لباس آبی آستین کوتاه با بلوز سفید تنش بود. نشونم داد، گفت این آقا یکی از یاران خاص امام زمان هستش و به خاطر همین اونو اونجا بهش توجه کردی. اون خواست آقا بوده که اونجا بهت نشون بده و اینجا من دارم بهت اینو نشون میدم که این یکی از یاران خاص امام زمان هست و تو بعد از ظهور این شخص رو دوباره میبینی.
و اون شخصم منو با یه حالت عجیبی منو نگاه کرد، مثل اینکه منو دیده بود. نمیدونم، اینو دیگه من اطلاع ندارم. و بعد گفت بیا که من به تو اتفاقای دیگه رو نشون بدم. یک اتفاق در بغداد عراق بود که نشون داد یه گروه تروریستی، یه مثل داعش بود یا شایدم به اسمایی دیگه، وارد بغداد عراق شدن. اینا اینقدر قتل و خونریزی را انداخته بودن که من هر جایی رو نگاه میکردم چشمم به هر جا میخورد فقط جوی خون بود. مثلا اون پیاده رو مثلا مثل اینکه سیل اومده باشه، ولی سیلی از خون بود. و جوانایی بودن که یه جایی مثل انبار بود، جوانایی بودن که آویزون بودن، چند تاشون رو ذبح کرده بودن مثل قصاب خونه که تمام سطح اون انباری پر از خون بود. و چند تای دیگه اونا برینه فقط شلوار پاشون بود، با دستا آویزون بودن که اونا منتظر بودن که ذبح بشن و کشته بشن. خیلی وحشتناک بود، خیلی وحشتناک بود، به طوری که واقعا رعشه عظیمی بدن منو میگرفت. و به اون هادی گفتم اینجا کجاست؟ گفت اینجا شهر بغداد عراقه. و مردم رو میدیدم که فرار میکردن، دنبال پناهگاه بودن. و بعضی هاشون یا دینشون که دین شیعه بودن و انکار میکردن، بیشترم شیعیان بودن، و یا این که انکار میکردن تا در امان باشن، و یا به حرم ها و امامزاده ها پناه می بردن. و دیدم یه بار نشونم داد که حرم آقا امام حسین مردم هجوم آوردن، وارد حرم آقا امام حسین شدن و درا رو قفل می زدن که اون توریستا به حرم هجوم نیارن. خیلی وحشت کردم. گفت میخوای اتفاق بعدی رو بهت نشون بدم؟ و اتفاق بعدی رو که بهم نشون داد، من جمعیت مسلمان ها رو نشون داد که بیشتر خانم بودن و اینا از نظر حجاب خیلی دوچار ریزش شدیدی شده بودن. اینا مسلمان بودن، شیعه بودن، حالا یا سنی بودن، ولی بی حجاب بودن، یعنی یا کم حجاب بودن. هست که الان مردم میگن که آدم دلش پاک باشه ولی حجاب مانعی نداره. و اونجا نشون داد، گفت نگاه به اینا کن و من نگاه کردم. یعنی واضح وقتی میگفت نگاه کن، من همزمان همه این جمعیت رو میدم، هم صورتهای اونا رو زوم میکرد جلوی من، مثل این که من تقریبا دیدم وسعت بسیار زیادی پیدا کرده بود، یک دید معمولی نبود. من مثلا میتونستم همزمان صورت هزاران نفر رو ببینم. و دیدم که گفت به جای اینا و نشونم داد، گفت به جای اینا نگاه کن جمعیتی از مسیحیان که صلیب برگردن داشتن و شبیه راهبه های قدیمی بودن، با حجاب کامل، محجبه، لباس های پوشیده بلند. اینا گفت اینا جای این خانوما رو میگیره، اینا ایمانشون ریزش میکنه و این خانمهای مسیحی وقتی این آشوبهای جهانی و اتفاقهای ظهور رو میبینن، اینا ایمان میارن، محجبه میشن و جای این خانمها رو میگیرن. و خیلی من ناراحت شدم. و بعد گفت اتفاق دیگه که نشون داد، یک سیل وحشتناک نشون به من داد، یک سیل بسیار بسیار وحشتناک، ولی من نمیدونستم این سیل تو کدوم کشوره و به منم نگفت. اون هادی به من نگفت تو کدوم کشور هست یا کدوم منطقه هست، فقط گفت این سیل نشونه خاصی داره و اون نشونه خاصی که وقتی سیل میاد معمولا خونه ها ریزش میکنن، خونه ها رو و یا ماشین ها رو با خودش میبره، ولی این سیل تراکتورها رو با خودش میبرد، مقدار زیادی تراکتور با خودش میبرد. تو اون گللای سیل و اون طغیان آب تراکتورها میرفتن و گفت این سیل رو به خاطر بسپار. و بعد وقتی میگفت یه چیز دیگه نشونت بدم، مثل کانال تلویزیونی یه بار مثلا
چیز میشد، از این کانال به کانال دیگه من میرفتم، یعنی این جلو چشم من میرفت و من وارد جای دیگه میشدم و اون جایی که نشونم میداد. و من در اتفاق بعدی که به من نشون داد، فتنه و آشوب بسیاری زیادی رو در منطقه خاورمیانه و ریزش بسیار زیادی از حکام و مردم کشورهای عربی رو به من نشون داد، که یعنی کشورهای عربی به شدت به هم ریخته بودن، حکومت‌هاشون بسیار متزلزل شده بود و مردمش کلا چند تیکه و چند پاره شده بودن و گروه‌های تروریستی و گروه‌های آدمکش تو این کشورها خیلی تعدادشون زیاد شده بود و مردم بیشتر میل به این گروه‌ها داشتن تا اینکه مثلا اهل ایمان باشن. و بعد گفتم اتفاق دیگه که به من نشون داد و یه اتفاق دیگه که به من نشون داد، به اون هادی گفتم که من میخوام که آقای رئیسی رو ببینم. نمیدونم چرا به هم الهام شد که دوست دارم آقای رئیسی رو ببینم و این و خودش اول اعلام کرد، گفت میخوای یه خبر در مورد آقای رئیسی به تو بدم؟ گفتم بله. گفت آقای رئیسی با سقوط هواپیما هلیکوپتر کشته نشد، ایشون مظلومانه به شهادت رسیدن و کلمه مظلومانه رو دوبار اعلام کردن. گفت ایشون مظلومانه به شهادت رسیدن و به خاطر همین شهادت مظلومانه ایشون و خدماتی که ایشون انجام دادن و صفاتی که داشتن، آقا صاحب الزمان ایشون رو یکی از خادمان و خدمتکاران نزدیک به خودش انتخاب کرده. گفتم خوش به سعادتش، عجب مقامی. گفت نه، یه مقام دیگه هم بهش داده. گفتم چه مقامی؟ گفت که آقای رئیسی رو زنده کرد، به اذن خدا ایشون زنده شدن و الان در ذریعه آقای امام حسین، در حرم آقای امام حسین به شکل یک فرد جوون و ناشناس، یعنی هر کس ایشون رو میبینه نمیدونه این آقای چیز هست، رئیسی هستون، بسیار بسیار جوونه، یعنی رفته به یه قیافه 40 سال پیشو داره و ایشون رو اونجا خدمت میکنه به زوار امام حسین. گفتم که میشه منو ببری و من اونجا آقای رئیسی رو ببینم؟ گفت که هر کسی نمیتونه، اجازه دیدار آقای رئیسی رو نداره و خاطر مقام و منزلتی که به ایشون آقا امام حسین عطا کرده. گفتم خواهش میکنم منو ببر، دوست دارم ببینمش، با چشم ببینمش آقای رئیسی رو. و ایشون گفت باشه بذار من اجازه بگیرم و ایشون نمیدونه از چه کسی اجازه گرفت و اومد به من، یعنی چند لحظه منو ترک کرد و بعد اومد به من گفت که باشه بیا بریم بهت نشون بدم. و آقای باقرزاده منو از هزاران جای مخفی عبور داد. گفت چون هر کسی نباید جای آقای رئیس رو ببینه و هر کسی اجازه دیدار اونو نداره. وقتی منو وارد اونجا کرد و من گفت بیا بریم بهت نشونش بدم. وقتی وارد اون مکان شدم که آقای رئیسی تشریف دارن، دیدم آقای رئیسی واقعا جوون شده، یعنی مثل که یه جوون 40 ساله 35 ساله با محاسن سفید
با محاسن سیاه، موهای سیاه، ولی قیافه و صورت بسیار غمگین و ناراحتی. و اونجا به من الهام شد که این صورت گرفته و بسیار غمگین و ناراحتش به خاطر آشوب و فتنه و اتفاقی که برای مملکت ایران میفته. و اونجا هم آقای رئیسی خیلی نگران وضعیت کشور ما ایران بود. اونجا دیدم آقای رئیسی طبابت میکنن، یعنی زوار و آقا عبدالله که میرن پاهاشون تاور زده یا دچار گرفتگی پا و کمر و درد شدن، اونجا داره معالجهشون میکنه و بسیار بسیار جوون هستن. و من اونجا گریه کردم و میخواستم از آقای رئیسی بپرسم که آقای رئیسی چه اتفاقی میخواد بعداً برای ایران بیفته، که من یک باره مثل این که به من اذن ندادن این جواب رو بشنوم و من اجازه پرسش زیاد نداشتم از اون عالم و اون عالم ماورایی خارج شدم. من همزمان صدای، بازم گفتم، بعضی جاها که صدای آقای امام زمان رو میشنیدم و بعضی جاها که جایی رو نشون میدادن، من صدای اون بلندگو تو حسینیه و همراهامو نمیشنیدم، قطع میشد و بعضی جاها کامل میشنیدم. حتی میدونستم که اینا دارن چی میگن. اون خانم که داره تو بلندگو صحبت میکنه اسم چه شخصی رو میبره. و من اینجا از اون عالم بیرون شدم و من اینو به مردم عزیز ایران میگم و همینطور مسلمانای جهان که خواهش میکنم مواظب خودتون و فرزندانتون و ایمانتون باشین. و نتیجه که میگیرم اینه که آقا صاحب زمان به فکر ما هستن و این تجربه‌ای که نشون من دادن به خاطر این بود که من اونجا گریه کردم و گفتم که آقا منو ببخش، من هیچ وقت برای تو اینجوری گریه نکردم. خواهرم گم شد و من اینجوری پر و بال میزدم. اگر ما چند بار اینجوری، چند نفر از ما، 1000 نفر از ما اینجوری اشتیاق داشتیم و پروبال میزدیم و اینجوری خواهان ظهور تو بودیم، تا حالا ظهور شما اتفاق افتاد. با عرض معذرت از صدای گرفته من و اینکه ممنون و تشکر از همه مخاطبین و آقای باقر